سلام، بازم خوش آمدین. خلیل صدیقی هستم. این بار شما رو معرفی میکنیم با اولین پروژه از ادوبی پریمیر. البته طوری که در نظر گرفتیم این پروژه رو به شما قسم کار میکنیم که سانسور کردن قسمت از فیلم. البته شما در تلویزیون در رسانه‌ها میبینین بعضی از قسمت های از سریال، فیلم، اعلانات سانسور شده است، یعنی پرده انداخته و این برای شما مثال گرفتیم بالای این فیلم. خب ما میخوایم که این قسمت چیزی سانسور شوم تا جایی که در حرکت است. خب باید اول ما از یک کاپی بگیرم و لاین بیارم در این قسمت ایره پیست کنم. پس می طرف ایره در ترک 2 اد میکنم و میایم از طریق افکت یگانه افکت را کار میگیرم. کامرا بلر است. کامرا بلر انتخاب میکنم در ویدیوی دو و افکت دومی ترک مات کی است. ایره همین جهت میکنم و میخوایم در کدام قسمتی از فیلم سانسور باید کنیم. در این قسمت میرم در فایل. پیش از اینکه فایل برم، البته شما ایره باید داشته باشین در ویدیوی دو ترک مات کی را با کامرا بلر باید شما استفاده کنیم. میم در نیو برای میگم تایتل، میگم نام از تایتل بنام چی است؟ سانسور. میم در رکتینگل یک دونه رکتینگل در چیزی اد میکنم، میگم کلوز و میم در قسمت پروژکت سانسور در ترک 3 اد میکنم و میم ویدیوی دور انتخاب میکنم، میرم در افکت کنترل، میگم ترک ازی مربوط به ویدیوی 3 شوه و میم میره انتخاب میکنم، میرم در افکت کنترل. البته شما تایتل سانسور انتخاب میکنین، من در افکت کنترل در موشن شما ایره ادجست میکنیم به چهره ازی و پیش ازی که شما کارتون آغاز کنین باید اول شما ویدیوی دور انتخاب کنین، بیاین کامرا بلر آف کنین چون تا این قسمت باید بلر نباشه. پس ایره زوم میکنین تا اینجا، شما تا این قسمت ایره لاک میکنین. البته کامرا بلر انیمیشنش آن میکنین، ایره میارین به این سمت، یکم که به این سمت میایین و اینجا میگن که بلر شود به این شکل. پس اینجا زوم اوت تا یک اندازه پیش میریم تا این قسمت و سانسور انتخاب میکنم، موشن پوزیشن اسکیل تمام آن میکنم. یکم که پیش رفتم ایره میارم به این سمت، یکم که دیگه که پیش رفتم ایره باز میارم به این سمت، یکم که دیگه پیش رفتم باز میارم ایره به این سمت، یکم که پایین و هند ایره میارم به این قسمت وی مووی را باز پیش میبرم، باز ایره میبرم یکم که بالا به این سمت، یکم که دیگه که پیش رفتم ایره باز میارم به این طرف پایین، باز پیش میرم ایره باز میبریم بالا باید کمک اسکیل کلان شوه تا این اندازه. باز پیش میریم باز ایره میبریم بالا به این طرف، یک کمک دیگه هم اسکیل کلان شوه، پیش میریم باز ایره میریم به این قسمت، باز پیش میریم تا اینجا. البته ختم شده، یعنی قسمت شما باید زوم کنین خوب دقیق و در قسمت که ختم شده شما کت میگیرین، امی قسمت کت میکنین، پس ویره میگیرین ایره دلیت. حالا شما میبینین که تا این قسمت وقتی سانسور ختم شده شما باید کامرا بلر از این قسمت آف کنین. پیش از اینکه آف کنین شما باید ایره یک نقطه اضافه میکنین و از این بعد شما ایره پس صفر میسازین. از اینجا زوم اوت میشیم و حالا مووی را پلی میکنیم. پلی به این شکل. خب این بود پروژه از سانسور کردن قسمت از فیلم. خدا کنه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. خب سوال
شاید ای باشه که شما اگه بخواین در یک فیلم 2 سانسور کار کنین، با چطور کار میکنین، چه قسم باید کار کنین. البته شما یکی زیر اینجا اد کردین و از این سانسور شما یک تا کپی دیگه میگیرین و میتونین در این قسمت اد کنین. یا مثلا از این شما یک کپی میگیرین، کنترل سی، در اینجا میگین پیست. البته این سانسور رو میارین در این قسمت، در این ایسا ایره پس کنترل زید طوره که اینجا میبینین. از این شما یک کپی در اینجا میارین، کنترل وی پیست میارین ایره در این قسمت و میارین در میسه. شما باید از کامرا بلر آن کنین، ویدیو دور انتخاب میکنین، کامرا بلر آن. طوره که شما میبینین یکی در اینجا سانسور دارین، یکی هم در این قسمت. باز اگر میخواستین که پوش در پوش باشه، یکی در ایسه یکی در ایسه، شما باید ایره پیش از پیش تعیین کنین. پس میاین در کجا؟ در فایل، نیو، از طریق و از طریق سانسور دبل کلیک شما میگین که یک کپی دیگه ما ضرورت دارم در این قسمت باشه، ایران میگین کلوز و ایران میارین در اینجا. میبینین 2 سانسور در یک فیلم، یکی چهره، یکی هم قسمت از سینه. البته قسمت سینه از تصویر شما طوری که میبینین هم میتونیم مثل از چهره کنترل کنین با کمک موشن اسکیل. و از این بعد وقتی که میبینین مووی دوباره البته روشن میشه، بلر از ایره، پس شما باید کنترل کنین. پس میم تا این قسمت این انتخاب میکنیم و ایره پس دلیت. حالا میبینیم مووی هیچ مشکل نداره. در همزمان 2 سانسور یا 2 بلر استفاده کردیم. خب خدا که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. این از پروژه اول، این بود پروژه اول. پروژه دوم بعد از یک وقفه.